خوب باشه، هیچ گونه هم مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. از اون جهت که هم دکتر هم سونوگرافی و هم امارای و سیستم ضمیت هم میبینید. حالا داخلم پر و پر. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه هم مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. از اون جهت که نیما چند روز پیش مریض شده بود و حالا من این چند روزم خونه خواهرم نرفتم، تصمیم گرفتم الان به سردش برم و ببینم حال نیما چطور و برگردم. اینم از منطقه سردشت. اشکرم دوباره ماشینم خراب شده. بهتره بودیم نیما؟ خوبی؟ سی تو اومد خواست اون حالت تو سرطان ما درد اومده. اما پس اما فاتحه بشویش برام شویش سلام خوش بودم برد سردرد میشه برد سردرد میشه خیلی وقتی سردرد ناشون دوباره ما سوا
پاچش کن خوش میشه. من برم بیمارستان. نیما برم اونم یه از استراحت کنم برشم برم بیمارستان بهتر کار نمی اول پس ما حافظه زود دوستان خودم نتونستم رانندگی کنم بخاطر همین زنگ زدم به رفیقم که بیاد منو به بیمارستان ببره و امشب حتما باید هم MRI بگیرم و هم CT چون واقعا نسبت به روزهای گذشته دفعه گذشته سردردم شدیدتر شده. من این نوبت گرفتم شماره 291 حدود 30 نفر از من جلوتر هستن و چیزی که واسه من جالب بود ازدحام مردم جلوی بیمارستان بودن که نمیدونم این بیماری چه بیماری هستش که همه مردم بهش گرفتار شدن و از هر کدوم هم سوال میپرسن میگن سردرد شدید داریم اونم بدون هیچ دلیلی و ناگهانی واسه ما پیش اومده. بیمارستان شهدای لردگان که خودتون ازدحام جمعیت هم میبینید حالا داخلم پر و جا نشد به خاطر همین اومدن بیرون. تازم حالا شدت کلیه درد من بیشتر شده و واقعا نمیدونم چی کار کنم. سردرد از اون ور اذیت هم میکنه و کلیه دردم از اون ور، ولی خب دیگه بهش عادت کردم و حتی با این چه درد دارم میتونم بخندم. انشاءالله که چیز مهم نیست و اگه شد حتما اگر MRI و CT اسکن ازم نگرفتن حتما یک سونوگرافی از کلیه ها میگیرم. رفیقم هم اذیت شده که با ما اومده و حدود 1 ساعتی هستش که توی صف هستیم. حالا هم دکتر هم سونوگرافی و هم MRI و CT اسکن فکر کنم واسم نشه، ولی خب باید برم و داخل داروخونه داروهامو تهیه کنم. داروهامو گرفتم ولی خب واقعا آمپولایی که واسه من تجویز کرده یه جورایی ترسناک به نظر میرسن. امیدوارم که زودتر خوب بشه. یواش دوستان، حالا تحقیق انجام دادیم و این چه مساکن بودم و چون رفیقم عجله داشت گفتم بقیه آزمایشاتو فردا صبح انجام بدن و واقعا شلوغ بود، خیلی شلوغ بود امشب. هر کاری کردم نتونستم ماشین پیدا کنم و هرچی زنگ زدم به همکارا هم نتونستم ماشین پیدا کنم. خدا همین مجبور شدم حالا زنگ بزنم به چند تا مکانیکی که این موقع شب برم ماشین رو تعمیر کنم و فردا با ماشین خودم و هم بقیه همکارا رو به مدرسه ببریم. قربونت سلامتی.
مدرسه ای؟ ها صبح برم مدرسه است. معلمی؟ معلم و تلو تلو تشگر چه عاملی زامبی والا سرو شانسش خوب موقع زنی دست در نکن عزیز. نه با ما سروش خیلی حالا کاشم میگی با خوش بگه تاسید بگو بر فضل تا ساسش و سروش مویدوار کاری جان در رفاقت یه چی باید پاشو بسی دایزون عزیزم کلوی عزیز بفرم قربونه دم جان عزیز قربونه ممنون خوشحال عزیز. قربونت عزیزم عزیزی قربونت 76 79 دستتون در خیلی ممنون بخش عزیزم مزام تو بیم شرمنده عزیز بخش عزیز بخش عزیزم خدا حافظ. واقعا نمیدونم چی بگم این سروس چه ماشین خراب شده بود مقدار پس انداز چه میگم چه داشتم هم خرجش کردم و الان اومدم پیش آقای حسنی ببینیم میتونیم نصیحه برداریم. آقای حسنی سلام خوبی عزیز؟ چرتی خوبی عزیز؟ آقای حسنی زجر دارین؟ نه روا سردش یک کاری سیش پیش اومد سفره ما مصرف کنم بریم دیگه بازی باقی بودن با بولونیا و شاختار دونتسک اوکراینه یعنی تا پایین نیمه اول زمان باقی آیا دورتموند میدونه که یک باختن جبران بکنه در همین نیمه بران انمیکا حتی اصلا نمیشه اصلا این نبات علیه هم داریم؟ قربون یه ذره علوت کنی بریزیسیم کیلوی چقدر؟ یه نیم کیلو علوت کنی ای با بخش آیه شرمند اینو بچه‌ها زعفرونی؟ خیلی کوریدی اسانس یا زعفرونی سلام آقا
والا خوبی؟ ممنون. چه خبر؟ مرجع. سلام کردم. اومم دست دارم. خوبی؟ اومم به خاطر علی قبل سزا؟ بسا. اومم به خاطر پیروزی که باخت. چی بخرم؟ بیا ما همیشه شریک کم میتونیم ما شریک کم میتونیم خدا نشو چه استقلال نزد. ما شریک کم میتونیم بزنم بخرم نخرم چه؟ باید بلی تا با هم بکنیم 760 گرمه طوری نه. ایوا یک شوتای بسیار بالا من راز خوب بزنیم بالا دو بسته نومبی با یه دیگه با یه همونو حالا بعدن حالا سقی بون عزیز قربونت عزیزم عزیزی قربون ای خیلی بنویسیشون یا که مثلا اسم چی بیرسی؟ او امران حسین چه وقت مو قاطی نکنم بینش رو چندی میم یا فقط 28 قیمت میم. چه یا بلیط و ارزان نه فقط قیمتش بنویس 190 دیگه دست امروز دادم خوش شماره چنده؟ 914 314 084 384 1835 1035 بعضی وقتا یعنی شماره از دست خارجه ولی پیام یاسی نه مشکلی نیست آه. نه نگو شما یه روز ما با دای چیزی آه. چه واردی بگی امران بکن در مورد کور باسی معلومی صحبت دست دادم عزیز خیلی من ممنون درس زونو من پایپلی درس نیم آه دست که دادم دارم 5 سال 6 سال امران فکر کن جونم عزیز برگیر نام بیره اگر رو میبار پی به اون وسیله بردی به اون سواد داره خود و دست خط خود یه به علاوه بزن جلوش به چه؟ قیمت لبس باشه. فقط نشون 190 دست دادم بیتا عزیزم چه بخوری بیا عزیزی دست دادم عزیزی قربونت عزیز خدا خدا دوستان حالا دردم به خاطر حالا اون مسکنی که من تزریق کردم کاهش پیدا کرده و این چه ولی خب مجبورم همچنان کاپشن و لباس جرم بپوشم حتی الان چی میخوام آشپزی کنم. حالا خواهرم گفته چون حالا بیمار هستی و نمیتونی زیاد سر پا وایسی حالا دیگر درست کن بخور. حالا منتظر هستیم که ببینیم دستورالعملش چیه ولی خیلی اصرار کرد که من بمونم و واسه شام ولی خب متاسفانه نتونستم به خاطر دردی که داشتم. حتی هم بازم اصرار کرد که همراه من به بیمارستان بیاد ولی خب نخواستم مزاحمش بشم و از خونهش دور باش. خاطر همین زنگ زدم به رفیقم و با رفیقم رفتم. انشاءالله فردا بقیه آزمایشات مثل سونوگرافی و اینو انجام میدم. حالا نتیجهش من به شما دوستان عزیز میگم. من واقعا چیز خاصی برای ارائه کردن به شما دوستان عزیز ندارم و واقعا ازتون معذرت میخوام. شاید الان بازم تعداد از بینندگان بیان منو متهم کنن به دروغگویی که تو بیمار نیستی و اینجور چیزا. راستش خواستم ویدیویی آپلود نکنم ویدیو نگیرم ولی خب فکر کردم اینجوری شما بیشتر ناراحت و نگران میشین. امیدوارم که منو ببخشید. حالا بیاین آشپزی رو با هم دیگه انجام بدیم. امیدوارم این بار مهارت بیشتری رو کسب کنم. چون حالا یخ زده باید بزنیم که حالا آبش این یخش آب بشه.
بشه بعدش خودش زده میشه. یه کار دیگه هم خریدم، اینو توی سفری که به شیراز داشتم خریدمش و واقعا چاقوی تیز و برنده هستش و میترسم ازش استفاده کنم. خراب شد. خب دوستان ما زجره ها رو شستیم و مقداری آبم ریختیم داخل مایتابه و باید آب پز بشن. میذارم تا خوب آبپز بشن و برمیگردیم. دوستان حالا ما اینا رو آبپز کردیم و سرخشون کنیم. بتونم برش بزنم بهتر باشه، راحت تر سرخ میشه.
گفت حالا پیازا رو اضافه کن. ویلیسی اضافه کنم، یکم نمک، زردچوبه فلفل. یکم نمک، زردچوبه و فلفل. چند باشه. رب گوزه بزن. گوزه رو سکار کردم. گفته دوتا رو دوباش رو بزن و تمیز. حالا بهم گفته چرا اینقدر ریزشون کردی؟ هزار تا خوش بهم. گفته یه لیوان آب بریز داخلش. واقعا دیگه نمیدونم دلیلش چی گفته آب بریز داخلش. اولین باری که من میبینم میگه آب بریز داخلی. دیگه اضافه کم بسته بشه و آبش بخار شد بخور. حالا دوستان شد غذای امشب ما یه غذای ساده هستش ولی فکر کنم نسبت به غذای دیشب خوشمزه تر باشه. و این چه بعدش هم برم نمرات دانش آموزان رو وارد کنم. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین.
خب به بخش پرسش و پاسخ رسیدیم، ولی قبل از اینکه به سوالات شما پاسخ بدم باید از همه شما تشکر کنم که واقعا دارین از من حمایت میکنین و کمکم میکنید، چون بدون شما واقعا این کانال ارزش و فایده خودش رو از دست میده و بی نهایت ازتون سپاسگزارم. خدا رو شکر در حال حاضر حالم خیلی بهتره به خاطر مسکنی که تزریق کردم، ولی خب این یک فقط درمان موقته و باید دوباره فردا آزمایشاتی که پزشک واسه من تجویز کرده رو انجام بدم که بفهمم دقیقا مشکل از کجاست. دوست عزیزی نوشته این خانواده حسین پور بزرگ و قدرتمند هستند. بله، طایفه حسین پور حدود 10 الی 15 هزار نفر جمعیت داره که یکی از بزرگترین طایفه های داخل شهرستان لردگان هستش. آیا در ایران معاوضه همسر بین برادران وجود دارد؟ خیر، همچین چیزی در ایران وجود ندارد. اینکه همسرای خودمون رو عوض کنیم با برادر خودمون واقعا در ایران وجود نداره. پس فریب سایر کسانی یا رسانه ها رو نخورید. میشه با لحظه خودت بگویی خیلی حالت خوبه؟ و زبان لوری حالت خوبه میشه حالت خشه، اینجوری میگن. دوست عزیزی نوشته آیا این حقیقت دارد که در دادگاه ها نمیتوانید فیلم برداری کنید؟ بله، قبل از ورود به دادگاه ما دوربین، موبایل، فندک، سیگار و هر چیزی که فلزی باشه تحویل نگهبانی میدیم و بعد از بازرسی وارد دادگاه میشیم. امروز چرا بعضی از خانم ها هنگام ازدواج صورت خود را می پوشانند و بعضی دیگر نه؟ خب این بستگی به فرهنگ هر منطقه داره. فرهنگ این منطقه با یک منطقه دیگه فرق داره و عروس ها در منطقه های دورافتاده و روستایی خجالت میکشن، به خاطر همین چادر رو روی سر خودشون میگیرن، میپوشونن صورت خودشونو و زیر اون چادر یا پارچه گریه میکنن. آیا خدمات درمانی در ایران رایگان است؟ خیر، خدمات درمانی به اون صورت که فکر میکنید در ایران رایگان نیست، ولی خب بیماری های جزئی واقعا هزینه های بسیار کمی داره، ولی بیماری هایی مثل التهاب مغز، اون پسر بچه کلاس 5 بهش مبتلا شده، واقعا هزینه های هنگفتی رو در بر گرفته. و حالا اون دوست عزیزی که این بچه رو به من معرفی کرده بود ازم خواست این ماه مقدار پول بیشتری واسش واریز کنم، چون حالا داروهای خارجی میخوام تهیه کنم و منم بهش گفتم راستش هر چه بتونم بهت کمک میکنم، ولی قول 100% نمیدم و تا حدود 7 میلیون رو به پول گیرام رو بهش کمک میکنم. دوست عزیزی سوال جاری پرسیده
چرا خیلی از ایرانی ها تقریبا در هر وعده غذایی رو گوزه فرنگی قرار میدن. خب دوست عزیز، من چند روزی هستش مشغول آشپزی هستم و واقعا به این چیزها وارد نیستم و مهارت کافی داخل آشپزی رو ندارم که به سوالات آشپزی جواب بدم. ولی خب از خواهرم میپرسم و جواب این سوال رو حتما در ویدیوی فردا یا ویدیوی پس فردا بهتون میگم. چرا در کافه ها فقط مرد هستن؟ نه دوست عزیز، در هر کافه ای خانم ها هم میتونن وارد بشن، ولی خب چون شب ها من میرم داخل کافه و اکثرا مافیا بازی میکنم، خانم ها بیشتر اجازه خروج از خانه رو ندارن. به خاطر همین تعداد دخترانی که در شب بیرون از خونه هستن واقعا خیلی کم هست. چرا همه تخم مرغ ها سفید هستن؟ خب داخل همین شهر هم تخم مرغ سفید رنگ داریم و هم تخم مرغ قهوه‌ای رنگ، ولی خب طرفدارای تخم مرغ سفید رنگ بیشتر. میخواهم بپرسم در خانواده اشاعری عده‌ای مدرسه نمیروند، آیا برای این کار مجازات میشوند؟ اگر دادگاه تشخیص بده که والدین به اجبار کودک خود رو مجبور به ترک تحصیل کردن، اون خانواده مجازات میشن و اون کودک به یک مدرسه دولتی سپرده میشه. ولی اگر کودک با اختیار خودش این کار کرده باشه، درس نخونه و پدر و مادر اجباری اون کودک رو مجبور به این کار نکرده باشن، دادگاه خانواده رو مجازات نمیکنه. چشم مانند ماست است اما خشک است. خب طرز تهیه چشم واقعا پیچیده هستش و بهتر اینو از خانم های اشاعری سوال بپرسم و اونها بهتون جواب بدم. ولی به طور کلی ابتدا شیر رو تبدیل به ماست میکنیم، ماست رو تبدیل به دوغ میکنیم و دوغ رو حالا روی شعله گاز میجوشونیم و از فراورده جوشیدن دوغ دو محصول به دست میاد: چشک و قارا. که چشک طعم بسیار خوشمزه‌ای داره و قارا یک مزه ترش داره و بیشتر در فسنجون و غذاهایی که ترش هستن به کار برده میشه. یک سوال دارم: چرا بعد از شستن دست و صورت از حوله استفاده نمی کنید؟ من به حوله واقعا حساسیت دارم و نمیتونم از حوله‌ای که قبلا استفاده کردم دوباره استفاده کنم. به خاطر همین از دستمال کاغذی یک بار مصرف استفاده میکنم و بعد از هر بار که صورتمو میشورم از دستمال کاغذی استفاده میکنم. ولی خب بقیه افراد رو نمیدونم. امروز گفتی خودت خیلی هنرمندی. نه من همچین چیزی رو نگفتم، حتما ترجمه اشتباه بوده. راستش من که قبلا حدود 2 الی 3 سال پیش نقاش خیلی خوبی بودم، ولی همونطور که میدونی به مرور زمان اگر این نقاشی رو تمرین نکنیم
اون مهارت از بین میره و من هر چقدر بازم چند روز پیش سعی کردم یک نقاشی بکشم، متاسفانه اون جور که خودم فکر میکردم پیش نرفت و یک نقاشی بسیار معمولی از آب در اومد. یک سوال دارم، چرا همه مردم ایران فقط روی فرش میخوابن؟ خودم شخصا از تخت میترسم که بیفتم پایین و دلیل دومش هم اینه که حالا رخت خواب، همون تخت، قیمت بالایی داره، ولی خب سعی میکنم که یک دوشچه بادی این ماه که درآمد یوتیوب وارد شد خریداری کنم، هم یک یخچال خریداری کنم، هم لوازم آشپزی و هم یک دوشک. محبوب ترین غذای روزمره در منطقه شما چیست؟ محبوب ترین غذای روزمره در زندگی مردم لر کباب هستش. یعنی همه کل کشور ایران میدونن غذای محبوب و معروف منطقه بختیاری کباب هست. به خاطر همین بیشتر از کباب استفاده میکنن در زندگی روزمره خودشون و مصرف میکنن. شما با مادر بزرگ از کانال دوران نسبت دارید؟ بله، ما همه فامیل هستیم و فامیل بسیار دور مادر بزرگم هستش، ولی خب تا حالا فکر کنم تو این 27 سال سنی که دارم یک بار این مادر بزرگ که از کانال دورا هستش رو دیدم. چرا الان گردشگر کم میاد؟ به خاطر حالا تحریم های آمریکا که علیه ایران انجام داده و حالا دلیل بعدیش هم اینه که ذهنیت و تصور مردم خارج از کشور نسبت به ایران یک کشوری عقب مونده، یک کشوری که در اون امنیت وجود نداره، یک کشوری که در اون بدون هیچ دلیلی شما رو به زندان میاندازن و یک منطقه بیابانی، در حالی که واقعا این گونه نیست. و اگر شما بیان از مهمان نوازی مردم ایران واقعا تعجب کنید. من قبلا هم گفتم شما هر کدومتون که بیاین داخل ایران، من با هزینه خودم حتی اگر شده قرض میکنم یا ماشینم رو میفروشم تا شما یک سفر بسیار دلچسب و خوشی رو داشته باشید. درباره تعدادی از کانال‌های اشایری سوال پرسیدیم که واقعا من نمیتونم با اونها پاسخ بدم به خاطر مسائل امنیتی و اینکه حالا خودم و مالم در امنیت باشم. بعضی سوالات رو واقعا من متوجه نمیشم، یعنی یوتیوب خیلی بد اونا رو ترجمه میکنه و اگر میبینید من به تعدادی از سوالات پاسخ نمیدم به خاطر اینه که من متوجه اون سوالات نمیشم. چرا به مدرسه میگویید مدرسه طلایی؟ من منظورم طلایی نیست،
روستایی که من در اون درس میدم اسمش طلاییه هستش، به خاطر همین من میگم مدرسه طلاییه. سلام عمران، آیا قبض برق را میپردازید؟ من افرادی را میبینم که بخاری برقی خود را 24 ساعت روشن نگه میدارند. قبض برق، آب و گاز در ایران نسبت به سایر کشورهای جهان بسیار ارزان تره، ولی خب درآمد ایران، مردم ایران بخوایم حساب کنیم نسبت به سایر کشورهای جهان بازم بسیار پایین تره. ولی خب به دست روستاهای دور افتاده از بابت برق و آب پولی پرداخت نمی کنن، با خاطر همین صرفه جویی نمی کنن و مدام از اونها استفاده می کنن. کرونا در کشور شما وجود داشت، واکسن اجباری بود و اگر چنین است همه شما موافق انجام آنها هستید. در زمان که کرونا همه گیر شده بود، دولت برای ارائه خدمات به مردم قانونی رو گذاشته بود که باید مردم حداقل 2 دوز واکسن کرونا رو تزریق کرده باشن و اگر این 2 دوز رو تزریق نکرده باشن از ارائه خدمات به مردم به اون شخص خودداری می‌کردن. مثلا زمانی که سال 1398 بود میخواستیم برای امتحانات پایان ترم به دانشگاه بریم، داشتن اون برگه که در اون مشخص میشد فرد 2 دوز واکسن رو تزریق کرده واجب بود، لازم بود و اگر این کارو نکرده باشی از دادن امتحان محروم میموندی و 1 سال عقب‌تر میافتادی. محدودیت سرعت و قوانین راهنمای رانندگی چیست؟ به نظر میرسد که آنها هیچ کدام نیستند. این شهر کوچیکیه و قوانین راهنمای رانندگی درش زیاد رعایت نمیشه، ولی خب حداکثر سرعت مجاز 60 کیلومتر 120 کیلومتر در ساعت هستش. آیا این امکان برای یک مسیحی وجود دارد که با یک زن اشاعری ازدواج کند؟ اینو باید از یک نفر که داخلش متخصص باشه بپرسم و حتما فردا به این سوال جواب میدم و الان یادداشتش میکنم. من میتونم الان بعضی اطلاعات رو به شما دوستان عزیز بگم، ولی واقعا نمیخوام اطلاعات غلط بدم، به خاطر همین میخوام اول پرسجو کنم بعد به شما اطلاعات بدم. خب از اینکه این کانال رو برای تماشا انتخاب کردیم بسیار ممنونم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پر برکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدارتون.